خوش اومدید به چنل نوالیسم مدرن که درش مبانی عرفان سرخپوستی کاستاندا رو به زبان ریاضی و مدرن آنالیز می‌کنیم. خب دوستان، تو این ویدیو میخوایم بحث سازماندهی تونال رو ادامه بدیم و انواع تونال ها رو بگیم و یک کم بیشتر درباره خصوصیات تونال بحث بکنیم. عرض به خدمتتون که بچه‌ها از نظر بینندگان تونال به 3 نوع، به 3 دسته تقسیم میشه. در واقع بینندگان مکزیک میان بر حسب 3 مدل ساختار انرژی انسان‌ها رو دسته‌بندی میکنن که در چه شرایط تونالی قرار گرفتن. اوکی؟ و بر حسب همین خصوصیات شاگردانشون رو انتخاب میکردن. دسته اول تونال عادی یا معمولی نامیده میشه که ما توی نوالیسم مدرن میگیم تونال‌های ماتریکسی. یعنی چی؟ یعنی مال کسی است که بچه کلا بر بستر تونال باید باشه. درست مثلا یک ربات تو انرژیش رو فراهم بکن، کارش رو بی عیب و نقص برات انجام میده. یک کامپیوتر تو انرژی برق رو بهش بده برات انجام میده. یا مثلا یک کارمند بانک صبحونه‌اش رو بهش ندی یا مثلا قهوه صبحش رو نخوره یا چای صبحگاهیش رو نخوره، این یه جای کارش میلنگه دیگه، کپچش میاد پایین به قول رشتی‌ها. گفتم کلا مبتنی بر تونال باید باشه. یا اینکه کلا آشفته میشه اگر یه جای کار بلنگه، اون انرژیش لنگ بزنه، مثل سی پی یویی که برق کافی بهش نمیرسه. این هم همینطوره، یک چین تونالیه. دقت فرمودید؟ بنابراین یا کلا بر بستر تونال قرار میگیره و اوکیه، یا اینکه آشفته خواهد شد. مثل اون ربات که تو انرژیش رو در واقع مهیا میکنیم و بی عیب و نقص انجام میده. اون کارمند بانک هم اگر اون نوشیدنیش به راه نباشه عصبیه دیگه، کلا تا تایم اداریش رو پر کنه اصلا آدم سابق نیست، یه جای کارش میلنگه، آشفته میشه یا مثلا عصبی میشه. از این دست موارد. این دست تونال عادی پایین‌ترین سطح تونالی هستش که در سیستم معرفتی شمنان در نظر گرفته میشه که دسته از اینها هستن به سمت اعتیاد و اینها مثلا میرن، به خصوص اون مشروبی ها، معتادهای الکلی که اگر دقت کرده باشید یه جا دون خوان کارلوس رو میبره که تونال های مختلف رو بهش نشون بده، میگه امروز روز تونال است. در واقع همین انواع تونال رو میخواد بهش درس بده. یه آدم مست رو نشون میده، میگه فکر میکنیم تو چه فازیه. مثلا کارلوس یکی دو تا حدس میزنه، بعد آخر سر میگه آیا او مست است؟ میگه بله. دونخوان میبینه دیگه اون پیوندگاهش به چرخش در اومده، اصلا تابلوه. ما هم میتونیم یک مرتبه ای از دیدن بچه‌ها، شما اگر توی پیاده روی بخواید برید توی پارکی بشینید، کافیه که میمیک صورت افراد رو آنالیز بکنید بدون اینکه خیره بشید. یعنی افکارت باید خاموش باشه. خیلی راحت میتونید بفهمید این تونال در چه سطحی، در کدوم یک از این 3 سطح قرار داره. تونال‌های معتادان دیگه کلاً کرافتپ هستن، خراب شدن. یکی از بچه‌ها سوال پرسیده بود، بعد اون چیزی جز توهمات شخصی خودشون ندارن. اینها هیچ شانسی برای ورود به آزادی ندارن دیگه بچه‌ها، مگر اینکه اتفاق خیلی دیگه نادری بیفته. مثلا پیرمردهای 80 ساله هم همینطور، شما هیچ کاری نمیتونی بکنی، اینا تونالاشون دیگه فیکسه دیگه، پیوندگاهشون سفت و سخت و محکمه، چکشکاری شده است. یه خورده زور بخوای بهشون بزنی، پیوندگاهشون رو تکون بدی، یا حالا به خصوص با ضربه ناوال، ممکنه سکته کنن بمیرن. هیچ کاری نمیشه کرد براشون. دقت کردین دیگه، نامنعطفن. اینا پایین‌ترین سطح تونالن. دقیقاً مثل اون ربات که اصلا یه برنامه‌ای بهش داده دیگه، سفت و سخت چسبیدن به اون برنامه. اینها متاسفانه شانسی برای سالک شدن اصلا ندارن، مگر اینکه اتفاقی بیفته دست روحه، اون دیگه بسیار تقدیرشونه. بنابراین این شد تونال عادی یا معمولی یا ماتریکسی یا همون average تونال. اوکی؟ دسته دوم تونال درست هستن یا تونال خوب یا رایت تونال. در واقع مربوط میشه به دسته ای از انسان‌های عادی که در بهترین شرایط زندگی قرار دارن. معمولاً چهره چه می‌دونم نورانی یا مثلا بشاش یا شاد اینا دارن. تونالی هستن که راحت میشه اینا رو سالک کرد، یعنی از پتانسیل خوبی برای سلوک برخوردارن. نابالها اینا رو میومدن شکار میکردن بر حسب ساختار انرژیشون. بستگی به این داره که به چی نیاز داشته باشن، مثلا به کمین کننده و شکارچی نیاز داشتن، یا مثلا رویابی میخواستن، جهت شمال میخواستن، یا چیز دیگه. مثالش هم بگم، تو همون جایی که دون خوان کارلوس رو میبره، میگه
بیا یه دختر جوون داره میاد، یه لبخندی هم رو لباشه. کارلوس همینو همشکلی توصیف میکنه دیگه، میگه برخلاف سایر مردم که عجله داشتن، این دختر آروم آروم داشت از پیاده رو میومد به سمت ما و نگاهش به اطراف بود، این طرف اون طرف رو تماشا میکرد، فضا رو نگاه میکرد، لبخند ملیحی رو لباش بود. و دون خوان میگه چرا نمیری ازش سوال نمیپرسی؟ حالا این میره یه آدرس میپرسه، اگر دقت کرده باشی تو کتاب افسانه قدرت بود. بله، حالا من دقیقا یادم نیست. عرض به خدمتتون که این یک تونال خوبه، رایت، یک تونال درسته. و سومین تونال مناسب یا پراپر تونال، تونالی که کامله، تونال استاندارد یا تونالی که در مسیر سازماندهیه، دائما داره پاکسازی میشه. این تونال خاص جنگجوی بچه‌ها، مال سالک مبارزه، تونالی که متعادل و هماهنگه. در واقع دونخوان توضیح میده برای یک تونال مناسب همه چیز تو جزیره یک چالش محسوب میشه، همه چی رو میطلبه. میدونید میخواد مسائل زندگیش هر چه زودتر باهاش مواجه بشم که این استراتژی هاش رو بریزه بیرون، به رخ بکشه. ببین چی تونال کوشیه این، که حالا من خودم حالا ندارم چنین تونالیا، ولی میشه حرکت کرد دیگه. میخوام بهت بگم اگر انضباط باشه، ببین چقدر کوکه بودن چنین سالکانی. و عرض به خدمتتون که هر چالشی رو با آگاهی از همه چیزهایی که در جزیره تونال رخ میده، مرتبط یا نامرتبط، در نظر میگیره و با جان و دل میپذیره، مسئولیتش رو بر عهده میگیره و تو هوا میقاپدش. این خیلی نکته مهمیه که جنگجو چالش خاره اصلا. یعنی اینکه وای بازم دوباره نمیدونم فلان شد، غر بزن، اصلا اینا بعیده. چرا؟ چون داره تراوش میکنه از ارادش دیگه، داره اون راهکارها، استراتژی‌ها داره تراوش میکنه. یه چه ترفندی بزنم این مشکل رو دور بزنم. دقت میکنیم همه چیز رو، هر پرابلمی رو در جهت رشد و کمال خودش در نظر میگیره. این پس میشه تونال مناسب جنگجو. عرض به خدمتتون در زمینه سازماندهی کردن یا پاکسازی جزیره تونال، شما باید یه نکته رو مد نظر داشته باشید که آقا جان، تونال اصلا کلا دو وجه داره. یه تونال بیرونی، یه سطح درونی. سطح بیرونی تونال همون رویه جزیره است، این چیزی که توی دقت اول در این واقعیت ساختگی داریم زندگی میکنیم، این خونه، این ماشین، این محل کار و غیر و ذالک. مربوط به حوزه اقدام و عمل ما میشه. مثلا چی؟ مثلا از همین ظاهر خودت گرفته، یک سری موارد هست که دیگه خب نمیتونی نادیدن بگیری دیگه، به هر حال ظاهرتو مرتب میکنه بیرون، همینجوری شلخته ملخته که نمیتونی باشی. این در حد سطح بیرونیه، شما عمل میکنی، ولی خب از اون بر دیوار هم نباید بیفتی. قابل توجه بانوان مدرن که حالا بحث مبسوطش رو تایش آبدار توی یادداشت‌های منتشر نشدهش عنوان کرده، اینکه اتاق در یک سطح نظمی باشه، باز نه افراط، هر چیزی سر جای خودش باشه، سر وقت محل کارت حاضر باشی. این میشه مربوط به حوزه اقدام و عملت. موقع هر فعالیت شیشتانگ حواست جمع اون کار و اون فعالیتت باشه. اینا مربوط به حوزه اقدام و عمل میشه. و یه سطح درونی که پیچیده تره و مهمتره، مربوط به حوزه تصمیم گیری و داوری و انتخاب بچه‌ها، که بخش مهم داستان اینه و من به این برمیگردم. خب منتها فعلا از این جنبه در نظرش داشته باشید، چون این مقوله برمیگرده به اراده. دیگه وقتی که شما بیرونی، که مربوط اقدام و عمل، شما همین الان بلند میشی، چه میدونم میری دوش میگیری، این خودش یک سازماندهیه دیگه. تو بوی عرق میدی، رفتی سازماندهی کنی، یه برنامه‌ای داشتی، چه میدونم حالا روزی یه وعده، هفته یه وعده، حالا هر چی. به همین ترتیب شما برنامه می‌ریزی، غذا می‌خوری. اینا همه مربوط به حوزه بیرونی میشه. حوزه درونی مربوط به انتخاب و داوری که خیلی پیچیده است، ظریف‌تره بچه‌ها، و البته در اولویت سالکه، به خصوص زمانی که درگیر گفتگوهای درونی فزاینده میشه و کنترل ذهنش رو از دست میده. در واقع اینجا یه قضیه‌ای هست، میگه که آقا جان، اگر تونال بیرونی آشفته باشه، مطمئن باش که تونال درونی هم آشفته است. این کسی که زندگی به هم ریخته‌ای داره، بدون که دیگه تو مخش چه بلوشاییه. حالا این یه عکس نقیض هم داره. اگر تونال درونی سازماندهی شده باشه، به طریق اولا تونال بیرونی هم سازماندهی شده است. دقت می‌فرمایید؟ بنابراین شما باید مد نظر داشته باشید هر دو وجه تونال نیاز به پاکسازی داره و این سازماندهی یک مبارزه دائمی میطلبه. این شرط لازم بی عیب و نقصیه.
اگر بخوام جمع‌بندی کنم این بحث رو، اصلی ترین و کلیدی ترین ایده در مقوله پاکسازی جزیره تونال حذف چیزهای غیر ضروری و کاهش و مینیمایز کردن تعلقات و دلبستگی هاست که از عنصر خواست ناشی میشن. این خواست شما رو میکشونه به سمت مسیری بدون هوش و به دام میندازه و شما رو آشفته میکنه. دقیقاً همینا فرمولشا. باور کنید هیچ قضیه اصلا انتگرال پیشرفته یا معادل دیفرانسیلی مطرح نیست. این که توهم ساختگی ماتریکسی شما رو میکشونه بر حسب عنصر خاص شما رو توی چارچوبی گیر میندازه، بعد بنا به دلایلی یه اتفاقاتی میفته. حالا اینکه اون خواست شما برطرف میشه نمیشه اصلا بماند، شما رو چنان میکشونه به سمت انرژی خاری دیگه، به دام میندازه آگاهی شما رو. بعد شما میبینید من چقدر دل مشغولی دارم، مضطربی، درمانده شدی، افسار گسیخته است آگاهی، اصلا نمیدونی چه بکنی. اینجاست که ما میگیم اصلی ترین و کلیدی ترین نکته حذف چیزهای غیر ضروری. این همون چیزیه که در واقع دونخولیان تحت عنوان مرگ نمادین ازش یاد میکنه، یا صوفی ها میگن مرگ ارادی. یعنی تو باید برای دنیا مرده باشی قبل از اینکه وارد مسیر معرفت میشی. درست مثل ناخنگیری که زدم. آقا ناخنگیر چیه؟ من میخوام یک چیزی که بتونم راحت، یک وسیله تونال، یک شیء تونالی که به توسطش بتونم ناخنم رو بگیرم، درسته؟ و راحت بتونم این نیازم رو برطرف کنم، چون این تونال نیاز به سازماندهی داره دیگه. ناخنم که نمیتونم همجور بذارم رشد کنه، باید سرویس بهش بدم. نیاز به یک شیء تونالی دارم. حالا سوال بپرسین، آیا این شیء تونال نیاز داره حتما یه حلقه طلا مثلا بهش آویزون باشه، یا زنجیر داشته باشه، یا گل نمیدونم ستاره دار باشه، یا بلبورینگ داشته باشه؟ اینا دیگه میشه حشویات. اینو دیگه خود سالک با آگاهی خودش میفهمه. کلیدی ترین مقوله‌ای که باید اینجا لحاظ کنه مرگ نمادینه. یعنی برای دنیا مرده باشی. اینطوری هستش که خواستت مینیمایز میشه. یعنی اون عنصر خاص واسه دون نمیپاشه تو رو بکشه وسط بکنه و توی چارچوبی گیر بندازه. بعضیا هستن دیگه چه میدونم دغدغش اینه که مدل پرده خونش امسال عید چه شکلی باشه، به چه رنگی تغییر بکنه مثلا. این شده دغدغه، اصلا دعوا ایجاد میشه. مرگ نمادینی که دونخولیان میگه شما پیش از هر چیز باید برای دنیا مرده باشی. یعنی اصلا باید از این خواسته عبور کرده باشی. این خودش کمک میکنه دیگه. پاکسازی جزیره تونال میگه چه معنی داره؟ همینه دیگه. اگر چگالی تونال کوچیک نشه، فضایی پدید نمیاد تا ناوال از طریقش رشد بکنه. بنابراین اون مثال مولانا نصرالدینم که آقا مد نظرتون باشه، گاهی اوقات این داستانا هستن که ما پند بگیریم دیگه، نه اینکه صرفا لبخند بزنیم. که هر وسوسه را بحث و تفکر به مخوانید، هر گم شده را سرور و سالار مدارید، یاقوت کرم قوت شما باز نگیرد، خود را گرو به نفس علفخوار مدارید. نفس علفخوار این مربوط میشه به اون تونال‌های عادی که فقط به فکر خور و خواب و سکس و امثال هم هستن، مثلا آگاهی مهم نیست. در صورتی که اینها شکلی از آگاهی هستند بچه‌ها. اینها از عنصر خاصی هستند که از ارگانیسم ما نشأت میگیرن، در صورتی که ارگانیسم یک فیلتری برای آگاهی ما هست. این نکته ها رو باید واقف باشیم بهش، وگرنه نمیشه بر عنصر خاص غلبه کرد. مد نظرتون باشه اینجا مولانا هم داره میگه خود را گرو به نفس علفخوار مدارید. چی رو داره میگه؟ همین مرگ ارادی دیگه، ترک تعلقات دیگه. اینم از این. خیلی خوب بچه‌ها، تا اینجا اگر سوالی دارید بپرسید تو کامنت ها. من میخوام وارد مقوله خرد ستمگر بشم. مثلا بحث میره توی فضای دیگه که بعد میخوام کمین و شکار خرد ستمگر رو بگم و نهایتاً به داستان اراده و بی‌عملی بپردازم. پس تو ویدیوهای دیگه با ما همراه باشید.